جناب خود دوستان عزیز سلام، در خدمت شما هستیم با آموزش تخصصی شارژ کارتریج توسط تونل کام. در این قسمت میخوایم آموزش شارژ HP مدل 26A بهتون آموزش بدیم که نحوه شارژش ببینیم به چه صورت. خب مواد وسایلی که مورد نیازه: پودر بچه یا پودر بدن، تینر فوری 10000 میتونی از ابزار فروشی ها تهیه کنیم، رنگ فروشی ها که من ریختم داخل چمچین ظرفی تونیر راحت تر باشم، تینر پنبه برای تمیزکاری هامون، برای این مدل کارتریج یک دمباریک به این صورت هم میخوام. دستمال مرطوب، یعنی دستمالی که کامل شسته باشین، آبش گرفته باشین، کنار دستون حتما باشه، و یک دونه هم دستمال خشک. خب برای باز کردن کارتریج که وقتی به این صورت اینجا رو اگه بکردین یک پینی میبینین، ببینین اینجا یه پینه، این پینا رو وقتی در بیارین کارتریج دو تیکه تقسیم میشه. برای در آوردن پینا اولا به این صورت بذاره باید از پایین کلاکش کنیم بیاد بیرون تر که این لبه دنباره که اون کامل این پینو بگیره گاز بزنه که در آمد. این سمتش هم همینطور یک پین داریم. حواستون باشه وقتی با بشوشتی کوچیک اینو به این صورت میخواییم بلندش کنیم داخل نره، اگه داخل برم وقت مجبوریم ضربه بزنیم کامل از اون بر در. میبینی که کارتریج دو تیکه شد. مخزن پود تونرمون، یعنی مخزن ضایعات، مخزن تونر یا رنگمون، فعلا به مخزن تونر کاری نداریم، میریم کارهای مخزن ضایعات انجام میدیم. موقع باز کردن کارتریج حواستون باشه یه فنر اینجا داره، این فنر رو گم گور نشه، یه درآمد همونجوری جا بدن. قبل اینکه کارتریج رو باز کنیم نگاه کنیم جهت فنر چجوریه. حالا این برای این مشتری افتاده، بعضی موقع از دستگاه حساسه یا فنر گم باشه پرینت سفید میگیره چون اتصالش رو برقرار میکنه. حالا مهم نیست. خب برای این میشه مخزن زاد که شامل درام، فومرول و بلید، که فومرول تمیز کننده درامه که بعد که آشغالای روش رو تمیز میکنه میرزه زیر به تونر سوختش رو میرزه زیر بلی که ما باید بلید باز کنیم و مخزن زایات یا پودر زایات رو خالی کنیم. برای باز کردنش دو قسمت داره: مخزن سمت چرخنده و سمت چرخنده نداره. مثلا چرخنده ای که نداره رو باید این پین رو در بیاریم، این اگه در بیاریم درام در بیاریم. برای در آوردن پین یه چاقو نیاز داریم، ما باید یه ذره اینو بیارم بیرون که اون دنباره که میتونه گاز بزنه بیاره بیرون. برای اینکه ایزار بیاد بیرون از این پشت به این صورت هولش میدیم ایزار بیرون، ببینید که ایزار اومد بیرون. حالا براحت با این دنباره گاز میزنیم و میکشیمش بیرون، میبینیم که گرام رو به این راحتی در میاریم. این هم فوم هولمون، حتما اینا رو تمیز کنیم با دستمال خشک. فوم رو میتونیم با دستمال مرطوب هم تمیز کنیم. این هم دراممون، درام رو باید پودر بچه بزنیم، برای اینکه اگه پودر بچه نزنیم خوب روی فوم نمیچرخه، در نتیجه جیر جیر صدا میده. خب پودر برای اینجا استفاده میشد. دو تا پیچ داریم، دو تا پیچ رو باز میکنیم که بلیدمون در بیاد. برایش رو اگه پمپ باد داشته باشین خیلی راحت باشین، اگه نباشه با همون دستمال مرطوب هم کارتون خیلی خوب راه میاد. میشه بلیدم. تمیزش میکنیم،
میبینیم که پودرهای سوختمون اینجا قرار. یه موقع پودریزی داد دستگاهتون یا کثیف میزد رو برگه، ببینیم که مخزن زایتون پر شده و دیگه جا نداره داخل این میرزه بیرون. این داخل سطل زباله خالی. یه تنها رو میگیرم که خودتون داشته باشید. دوباره بلید رو جا میزنیم، دو تا پیچش رو میبندیم. فوممون رو جا میزنیم و درام، که این درام باید همینجوری باشه، این میره داخل این. اگه اینجوری بخواین جا بزنین، چون این یه زنگوله داره سخته، حتما اینجوری بگیرین که راحت بده. قشنگ چرا جا نمیره؟ این که جا نرفته هنوز، باید پای زیرش فشار بدیم که اون کامل جا بره. یعنی لبه این درامتون از این لبه ای که روی خود کاشته به این سمتش باشه. میبینیم لبه رو، میبینین این اومده پشتش، باید دقیقا اینجوری قرار بگی تا راحت جا بره. و این پینه رو هم همینطور در میبینی چیز جا میزنی و لبه فیتش. خب کار مخزن زاید تمام شد، میریم سراغ مخزن پودر. برای مخزن پودر حالا یه سری ها دو مدل دارم، مگنت یا فنر داره، یه سرشون بی فنر. این از نوع بدون فنر که شما باید زحمت بکشین، این مگنت باید در بیارین، تمیزکاریش انجام بدین، بعد ببینین سر جاش. برای اینکه مگنت رو در بیارین، اولا پودر اضافه هم اگه داشته کامل باید خالی کن. این باید در بیارین، اینو این از زیر این خالی باید ذره جمعیم. اوکی در بیاد، به این صورت درش میاریم، یه پیش داره بازش میکنیم. و اینو به این صورت باش بازی میکنیم تا در بیاد. یک سری هستن در مخزن داره، خب خیلی راحت تر میتونین درش بره، ولی این در مخزنیه که پرسیه، یعنی چسب بود. اگه در مخزن داشتین که مگنت وقت تمیزکارش انجام دادین از همینجا پود بریزین، ولی چون این در مخزن پرسیه مجبورین از اینجا بریزین. اگه پرسه رو باز کنین و از اینجا بریزین نمیشه، ولی دوباره چسب بزنین کثیف‌کاریش زیاده، درد سرش زیاده. من راحت‌تر واسه همینجا پود می‌ریزم. خب حالا فعلا نگاه کنید، یه آهنو اینو به این صورت نگه دارید، این آهنو باش در بید، این کلگیش به این صورت بیرون باشه، مگنت رو در میاریم، این انگشتی ها رو گوشه تو نره، جهتش این برای این سمتشه، بزرگ برای این سمتشه. دوست داشتیم با دستمال مرتوب یا با دستمال خوش فرق نمیکنه، با دستمال مرتوب باشه بهتره. بعد خشکش میکنیم
میذاریمش کنار. به این میگن دکتر بلایی، که دکتر بلایی هم باید باز کنیم تمیز کارش انجام بدیم. دو تا پیش داره، دکتر بلیده رو به این صورت در میاره. دکتر بلیده رو تمیز میکنیم. دکتر بلیده اول تمیز کردنش رو با دستمال مرطوب میکنیم که پودر اضافه شون رو بتونیم بگیریم. اما دکتر بلیده همینطوری شما نمیتونیم تمیز کنیم، باید حتما با تینر تمیز کنیم. صد پنبه سر بشوشتیتون قلوم بکنید، آشته به تینر کنید و این لبه رو ببینید. وقتی این لبه به سمت پایینه، ما این پشتش رو کار داریم، پشتش رو باید کامل تمیز کنیم. معمولا اینجا یه جرم مشکی رنگ میگیره، این جرم باعث میشه که تونر به اندازه کافی یا یک نواخت روی مگنت قرار نگیره، در نتیجه باعث کمرنگ زدن اون باشه. برای من چون تمیز بود دیگه نیاز ندارم وقت بذارم باشه. و مخزن پودرم، مخزن پودرم باید هرچی پودر داخل قبلش بوده رو خالی کنم. اگه پمپ باد داشته باشم خوب ایلا رو خیلی راحت تر، اگه نه که اونجور خالی کنم. بعد یه جرم دیگه هم که ممکنه باشه روی این تلق است. ببینید اینجا هم شما این جرم رو میبینید، اینجا را که توجه کنید این جرم هست. که باید این هم تمیز کنیم. ولی الان اگه بخوایم بهش تینر بزنیم با اون حالت پایین، اگه تمیزش کنیم، چون اونقدر حجم تونر زیاده کثیف کاری زیاد میشه، پس باید یه خورده حجمش رو بگیریم بعد شروع کنیم تمیز کنیم. اگه پمپ باد داشته باشیم که باز میگم خیلی عالیه، اگه نه که با همین دستمال مرطوب هم میتونیم پودر اضافهش رو بگیریم. بعد دوباره با همین پنبه، ببینید وسط این تل معمولا جر میفته، نه اینکه اون لبه ای لبه وسط. ببین برای چون تمیزه، فقط میخوام که شما ببینید که به این صورت. چون تمیز برای من دیگه نیاز نیست وقت میذارم براش. گفتم اگر خب تمام شد، بعد کامل باید مطمئن شیم خوش شده باشه، چون این پرسیه، پس مجبورم از اینجا بریزیم. اگه در داشت که مگنت رو جا میزنیم، دکتر بلد میبندیم، مگنت جا میزنیم، از همینجا میریزیم. من چون پرسیه از اینجا شروع کنم ریختم. تونلی که برای این مدل کارج استفاده باید کنیم نوع 1005 که من 1 کیلویشو دارم، که برای 10 بار شارژ استفاده میشه. شما میتونید 100 گرمش هم تهیه کنید، که مواد مصرفی میتونید از سایت ما به ناشانی جنرال کارال خریداری کنید. خب به این صورت تکون میدیم و شروع میکنیم ریختن. این که داره پر میشه. خب باید ضربه بزنیم تا این جا به جا بشه، ولی همین اگه به چرخونین خودش یه غلطک داره که جا به جا میکنه. برای اولین بار ممکنه این غلطکی بپره، یه ذره پود بریزه بیرون، ببینی به این صورت، که مهم نیست. اگه شما پودر اول همون زیاد بریدین، تلقه به اونقدر دیگه پرش پیدا نمیکنه. دوباره شروع کنیم ریختن. اگه شما همون دفعه اول اینو
پر پرش کنی، اینو به چرخونی دیگه، اون تلقه فقط قدرت نداره که اینا رو پخش کنه، چون من کم ریختم اینجوری پخش شد. دکتر بلید رو جا میزنی، ببینی این اوریبش لبه لبش سمت پایین باشه، اینجوری برعکس جا نزنی. این لبه رو که میگم سمت پایین باشه، اینجا میزنیم. بعد دو تا پیچش رو میبندیم. مگنتمون رو شروع میکنیم جا زدن، انگشتش رو جا میزنیم، اول اینو داخلش به این صورت میفرستیم، بعد همزمان یه ذره فشار میدیم، اینم میچرخونیم که اون چفتش پیدا بشه. میبینید جا رفت. دستم رو به این صورت نگه میداریم، اینم انگشتش هم جا میزنیم، بعد دست رو نگه میداریم، این انگشت اشاره به این صورت نگه میداریم و این مگنت هم رجال. مگنت باید اوریبش به بیرون باشه، یه اوریبی داره اینجا، ببینید اینجا میره. نکته خیلی مهمش اینه که جا زدن اینه، ببینید این هم داخلش اگه توجه کنید یه اوری سوراخی ها توجه کنید، داخلش یه اوریبی داره، اوریب این باید با اوریب این موازی هم باشه تا بتونن راحت جا بره. پس اول اینو بیرون جا بزنین که راحت تر باشین. ببینین نمیچرخونین، اوکی، اوری موازی هم شد و راحت جا رفت. این داخل این چفتیه، نمیتونه اشتباه جا بره، ببین همشون چفت داره. و پیچشو میبندیم. بعد که پیچش رو بستیم اینو شروع میکنیم جا دادن. اول میره به صورت عقب بگیریم، بعد اینو هولش بدیم یا زیر اون رد بشه. اوکی، اصلا نترسیم. جا نرفته. این باید جا رفته باشه. الان جا رفت. بعد مگنت رو میچرخونیم. این مهم نیست چون این برش تونل کمتر بود، الان گرفت. اگه لکه ای چیزی دیدیم با پنبه حتما لکه گیری کنیم. خب به همین صورت که من میگیرم، این سمت چپ دستتون باشه، این سمت راست. چرخدنده هاش روبروتون باشه، اینم چرخدنده هاش روبرو، یعنی چرخدنده ها روی هم. اینو جا میزنیم، بعد پینایی که در آوردی رو میزنیم سر جاش. کامل باید موازی باشه سمت من. اینو باید پیدا کنیم ببینیم سوراخش کدومه. سوراخش با سوراخ پایین موازی باشه تا این پینه راحت جا بره. خب تموم شد شارژر 26مون به همین سالی. چند نکته رو بگم. اگه اولین بارتون رو شارژ میکنین حتما کارتریج دو سه بار همینطوری خالی باز و بسته کنین تا قلقاش دستتون بیاد. اگر در کارژتون بلک کارژ میزنه به این معنی نیست که پودرتون تمام شده، احتمالا این چیپ میتونه سوخته باشه که میتونید چیپ رو تعویض کنید. مثلا دو تا دست 2000 دستور داره، اون وقتی صفر میشه ارور میده که این اگه شما یه کارژ نو بندازین داخل یه کارژ نو هم بندازین دوباره ارور میده. شما
اگه ارور داد فقط چی بشه عوض کنین اوکی میشه. اگر ما بعد از شار شما مشکلی خورده میتونین به کارشناس ما توسط سایتمون پیام بدین یا کانال تلگرامی که پاسخ داده بشه بهتون. همچنین تمام قطعات مواد مصرفی کارتریج در از سایت ما میتونین خرید کنین. همچنین ثبت سفارش آنلاین داریم، یعنی پیک مثل رایگان میاد کارتریج ازتون تحویل میگیره و اینجا توسط ما شارژ میشه براتون ارسال میشه مجدد. و همچنین پشتیبانی آنلاینی که از کاربرامون داریم. خسته نباشید.